برنامه پیکسل لب رو باز میکنم و از بخش پس زمینه میرم و عکسی که برای گالریم از قبل دانلود کردم رو اینجا وارد میکنم. تیک رو میزنم و از بخش المان ها میرم و عنصر صحنه رو وارد میکنم که محصولم بیاد و روی این قرار بگیره. من این عنصر رو قبلا آمادش کردم، واردش میکنم و به سایز دلخواه میرسونمش و جاش رو همین پایین صفحه تنظیم میکنم. بعد میام و از بخش لایه ها لایه‌اش رو قفل میکنم. حالا باید بیام و یه مقدار هیوش رو تغییر بدم تا با اون پس زمینم که بنفشه تقریبا همخوانی داشته باشه. بعد از این کار میام و دوباره از بخش المان ها حالا خود محصولم رو وارد میکنم. محصولم رو قبلا پس زمینش رو حذف کردم و فقط محصولم مونده. میام سایزش رو تنظیم میکنم و به ترکیب دلخواه روی صحنه‌ای که قرار دادم میرسونم. لایه‌اش رو قفل میکنم، دوباره از بخش المان ها میرم و این سری سایه وارد صفحه میکنم. سایزش رو تنظیم میکنم و زیر پایه سوژه‌ام قرار میدم. بعدش هم میام و بعد از اینکه دقیق جاشو تنظیم کردم لایه‌اش رو قفل میکنم. حالا میام از اون لایه سایه از نوار ابزار پایین یه دونه کپی میگیرم و این سایه جدید رو هم لایه‌اش رو میبرم زیر سوژه‌ام قرار میدم و با ابزار پوزیشن جاش رو دقیقاً جایی که میخوام تنظیم میکنم و بعد دوباره لایه این رو هم قفل میکنم. حالا این سری هم باز از سایم کپی میگیرم، سایزش رو بزرگ میکنم، لایه‌اش رو زیر سوژه‌ام قرار میدم و جاش رو تنظیم میکنم و دوباره لایه‌اش رو قفل میکنم. حالا میرسیم به بخش جذاب تیتر نویسی. از بخش تکست ها میرم و اون لایه متن پیش‌فرض خود پیکسل رو میارم لایه بالایی، ادیت رو میزنم و اسم محصولم رو مینویسم. اوکی رو میزنم. از بخش فونت ها بهش یه فونت ضخیم مثل فونت تیتر اعمال میکنم، سایزش رو کوچیک میکنم، با خطوط آهن رباعی جاشو تقریبی انتخاب میکنم و اوکی میکنم. بعدش میام یه دونه ازش کپی میگیرم و متن دوم سایزش رو بزرگ میکنم، اسم برندم رو اینجا می نویسم. بعد از اینکه اسم برندم رو نوشتم اوکی رو میزنم و جاش رو تقریبا تنظیم میکنم و از بخش کالر میرم و رنگ بنفشی که خود پس زمینه داره رو برمیدارم. منتها اگر اینجوری باشه خانایی نداره، به خاطر همین میام و یه مقدار روشن‌تر از اونی که هست انتخاب میکنم. بعد از اینکه روشن‌ترش کردم تیک رو میزنم و کاور ما دیگه آماده است تقریبا. تا من تنظیمات نهایی رو انجام بدم شما لایک رو بکوبین و بگین که دوست دارین آموزش بعدی چی باشه. بعدم این کارمون رو میتونیم سیو بکنیم و برای معرفی محصولات ازش استفاده بکنیم. آموزش تولید محتوا با گوشی. monahadavi.ir